خب خوبی؟ باراد حاضر. مرسی. بنیامین مرسی. حسام مرسی. امیررضا مرسی. محمد مهدی مرسی. متین مرسی. محمد علی غایب. روحام مرسی. روحام. امیر حسین مرسی. کیان سهامی مرسی. کیان سیمینپور مرسی. آقای معلم طاهری اسمتو نخوندم. مرسی. هر وقت اسمتو خوندم دست بالا کن. آقای بردیا مرسی. علی مرسی. ایلیا اومد. خب یه دقیقه بچه من به ایلیا یه صحبتی باش بکنم. یه لحظه. ایلیا جان برای ترکیبا بودی؟ درس دادم الان. پروانه ها رو دیدی؟ آره دیدم. متوجه شدی؟ که چجوری دست دوستی میده با آ چجوری میشه با؟ آره. خب آفرین. مرسی که دیدی. خیلی خوبه. عالی. خب آقای واحدی مرسی. آقای فیضی مرسی. آقای روزبه کسایی مرسی. آقای امیر محمد اشلقی مرسی. آقای مخلق آذر مرسی. آقای نظری، آقای معلم طاهری، آقای وهاب، آقای یوسفی، مرسی. آقای خب دیگه همه رو خوندیم. بچه ها یه لحظه. بچه ها یه کوچولو دیگه ترکیب رو کار کنیم چون چیز مهمیه. خب تخته منو بچه ها ببینین لطفا. یه تخته کوچولوی وایت بورد من دارم بچه ها، آهن رباییه. خب حروف روش میچسبونم. خب شما باید بگید که چی هم. یه لحظه من پنجره رو ببندم بچه ها. خب آقای اسمتی دستتو بالا. بچه لطفا حاضری ها رو بردارین. ایلیا اسمتی دستشو بالا کنه. اسم هر کس رو میگم بچه دستشو بالا کنه بیاد بالای لیست. لطفا حاضری ها رو بردارین. بچه اسم ببرم. آقای اشلقی لطفا حاضریتون رو بردارین. آقای واحدی، آقای جواهری، مرسی که گوش میدین. خب ایلیا جان این چه نشانه یه رو تخته؟ کدوم اسمشو کامل بگو. اول. باریکلا. خب حالا ببین بعدی چه کلمه چه نشانه ایه. غیر از اول. باریکلا. حالا این یکی
این چیه؟ کدوم ب؟ به آخر. به آخر. باریکلا. این یکی؟ به غیر به آخر. غیر از آخر. باریکلا پسر گلم. خب حالا من حروفو میارم پایین، مثل اون شعره میخوام بخونم برات. خب حالا میخوایم که این دوتا با هم دیگه دوست بشن، کنار هم بشینن. ببین اومدن کنار هم بشینن. بگو ببینم چی نوشتیم عزیزم؟ از راست بخون. آب. بچه ها چجوری کلمه رو میخونی؟ صداهاشو میگیم. این صدا چیه؟ آب. یه بار دیگه. آب. یه بار دیگه. آب. مرسی. خب حالا میخوام که این دوتا با هم دیگه دوست بشن، دست همو بگیرن. میارمشون پایین. بگو ببینم چی شد ایلیا؟ اول صدای اینو بگو. این چی بود؟ حالا این چی بود؟ حالا بخون. حالا بخون. اول صدای اینو بیار. با. اول صدای سمت راستی بچه ها دهنمون میاد بیرون. با. درسته؟ بله. بله مرسی ایلیا. خب بریم. آقای امیری نژاد بیاد. بچه اینو باید همتون تک تک برای من بخونید. آقای امیری نژاد دستشو بالا کنه. بچه بعد اینکه تصویرتون رو میگیرم، مثلا ایلیا الان دیگه دستشو برداره لطفا. آقای واحدی، آقای رفیقی، آقای دیودلی دستاتون رو بردارین. بچه من به ترتیب باید صدا تصویر بدم به همه، وقتمون رو نگیریم باشه؟ خب باراد. بله. حالا شما میخوام برام بخونی. باراد اینو برام بخون. آب. حالا بخون دوباره. اول. نه دیگه اسماشون رو نمیگیم بچه ها. وقتی میخوایم بخونیم فقط صداهاشون رو میگیم. باشه بارا؟ آب. حالا این یکی رو بخون. آفرین. حالا باراد میخوایم یه کار جالب انجام بدیم. نگاه کن. میخوام اینو دوباره بخونی برام. این یکی چیه؟ آفرین. 2 تا با اومد بچه ها. با شد چی؟ باراد. بابا. آفرین باریکلا. بچه ها ببینید این کلمه شد آب، این یکی بابا. مرسی باراد. نفر بعد بنیامین سری دستشو بیاره بچه ها. مرسی بنیامین سری بیاد. بنیامین مرسی. بچه ها لطف کنید دستاتون اسماتون بالا پایین میشه، بعد من وقت میبره صدا تصویر بدم. مرسی که گوش میدین. بنیامین برام اینو بخون عزیزم. میشه چی؟ آب. بگو. آفرین. حالا این یکی رو بخون برام. این چه آفرین. این یکی با هم میشه چی؟
با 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 درسته؟ با با بنیامین بابا چند بخشه؟ بابا دو بخشه. آفرین بچه ها. بابا که دو بخشه. بذار این آبو بردارم، آبو بیارم بالاتر. خب بابارم بیارم بالاتر. حالا میخوام بچه ها ببینین صداهاشون رو اینجا بنویسم. ببینید چه صداهایی اومدن کنار هم دیگه نشستن و کلمه آب و بابا رو درست کردن. خب ماژیکامو بیارم براتون بنویسم. خب بچه ها ببینین کلمه آب از دو تا صدا درست شده. توی این گردیه میخوام بهتون نشون بدم. خب بنیامین به من بگو ببینم کلمه آب اول چه صدایی میشنویم اینجا بنویسمش؟ آفرین بچه ها. اینجا می نویسم همه نگاه کنید بچه ها، این مهمه. حالا تو این چی بنویسم؟ باریکلا. الله اکبر الله اکبر. خب آب آب. خب میریم بچه ها کلمه بعدی که بابا هست. اینو میخونیم بچه ها، میگیم اول آ دوم ب میشه آب. اول آ دوم ب میشه آب. بنیامین با من بخون. اول دوم میشه آب. صداهاش اینه. کلمه آب بچه دو تا صدا داره. آب آب آب. خب بریم. مرسی بنیامین جان. آقای حسان دستشو بالا کنه. خب حسام اینو برام بخون. الله اکبر الله اکبر. بابا صبر کن حسام جان این کوچولو. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن عليا ولي الله. أشهد أن عليا حجة الله. هيا على الصلاة
الصلاة حي على الفلاح حي. خب حسام بگو ببینم این چه کلمه ای بود؟ بابا. آفرین. حالا میخوایم صداهای بابا رو این پایین بنویسیم ببینیم چه صدایی داره. درسته؟ خب اول از همه میگیم بابا چند بخشه؟ 2 بخش. 2 بخش. باریکلا. خب بخش اول میگیم، بذار دایره‌شو درست بکشم. اول چی میاد حسام؟ اول ب. اول ب میاد. اول ب. دوم آ میشه با. اول ب. دوم آ میشه با. حالا بخش دوم دوباره دوم چه بنمان؟ اول ب. دوم آ میشه با هم میشه با. درست شد؟ بله. خب مرسی حسام. آقای امیررضا دستش بالا. امیررضا مرسی. بچه‌ها بعد از امیررضا آقای حق‌نژاد آماده باشه دستشو بالا کنه. خب امیررضا. امیررضا. آقای حق‌نژاد شما بیا. خب مرسی آقای حق‌نژاد. امیررضا اومدی؟ بیا شما هم بیا. خب بچه‌ها بگید ببینم این کلمه چی بود؟ بخونین از اینجا. آب. کلمه‌شو بخونید دیگه. آب. یه بار دیگه. 1 2 3. آفرین. حالا صداهاشو بخونیم بچه‌ها. اول آ، دوم ب. آب. اول آ، دوم ب. آب. حالا بعدیو بخونیم. با. بخونید. حالا صداهاشو میگیم. اول ب. دوم آ، با. سوم ب. چهارم ب. چهارم آ، با. میشه چی؟ با. بخونین. بابا. آفرین. صداهاشو بگیم بچه باشه. اول ب. دوم آ، با. سوم ب. چهارم آ، با هم میشن چی؟ با. مرسی از گلای قشنگم. آقای اگه آقای بنیامین کاری داری؟ آقای معلم طاهری لطفاً دستتون رو بردارین. آقای جواهری هم همینطور. آقا بنیامین کار داری؟ بچه‌ها وقتی حاضریتون رو میخونم بهتون صدا و تصویر میدم دیگه علامت دست رو بردارین. 2 نفر بعدی آقا متین و آقای روحام رفیقی بیان. متین و روحام دستا بالا. روحام رفیقی.
آقای سهامی لطفا دستتون رو بردارین، بهتون تصویر دادم، سوالتون رو بپرسین. مرسی. خب ببینیم روحان رفیقی هم اومد. روحان جان تصویرتو بیار. جانم متین جان. جانم متین. ما نبودیم. خب روحان جان، متین جان، با هم اول این کلمه رو میخونیم. بخونین دستم روشه. 1 2 3 بخونین. آب آب بلند آب آب. روحان بخون. آب. حالا بچه صداهاش چیه؟ اول آ، دوم ب. آب. بخونین. اول آفرین آب متین. دوم ب میشه اول آب. آب دوم روحان بخون. اول آب دومش آب دوم ب. اول آ میاد، دوم ب دیگه. اول آ، دوم ب میشه آب. خب حالا بعدی چیه بچه ها؟ بخونین. با. آفرین. حالا صداهاشو میخونیم این پایین تو دایره ها. اول چی اومده؟ ب. اول ب، دوم آب، سوم ب، چهارم آب میشه با. مرسی. بچه ها تمرین میکنی یاد میگیرین، نگران نباشین عزیزای دلم. خب آقاهای امیر حسین و کیان سهامی، بعد امیر حسین و کیان سهامی کیان سیمینپور و بردی آماده باشن. امیر حسین، کیان سهامی دستا بالا دیگه. بچه ها بعدش آقای بردیا و سیمینپور حاضر باشن. خانم محمدی تصویر نمیدونم چرا نمیاد. علامت دوربین از اولی کلاس جلو اسم هست ولی اصلا تصویر نمیاد. میخواستم بهتون بگم. خب یه بار میخواین خارج بشین چون از دوربین این بر نیستا. خارج بشین دوباره بیاین داخل، دستتون رو بالا کنین، تصویر میدم. تو تنظیمات هم برین، شاید دوربین رو بلاک کردین. رفتم نبود. مرسی. خواهش میکنم عزیزم. خب آقای گفتم سیمینپور بیاد. خب آقای سیمینپور بیاد، بعدش هم آقای زویی و آقای عرفانی آماده باشن. امیر حسین بذار دوستت کیان بیاد. خب بخونیم بچه ها با من. آب. بخونیم. آفرین. حالا بچه ها صداهاشو میخوایم بگیم چیه، چه صداهایی داره. اول آ، دوم ب، آب. بگیم. اول صدا لپتاپم کمه. آفرین امیر حسین، عالی. کیان بخونیم. بعدی چیه؟ با. بخونیم. نه دیگه صداها رو میگیم، اسم نمیگیم. میگیم اول ب، دوم آب، سوم ب، چهارم آب. میشه با هم چی؟ بابا. کیان بخون ببینم اینو. بابا. آفرین. امیر حسین اینو بخون ببینم. آب. باریکلا، مرسی. خب 2 نفر بعدی که گفته بودم حاضرن؟
آره. آقای زویی و آقای عرفانی. باریکلا، مرسی. تصویرم هنوز نرفته. بله الان میره عزیزم، الان میره، زمان بدین. آقای زویی بیاد با آقای عرفانی. بعد از آقای زویی آقای عرفانی آقای ایلیا و سامین آماده باشن، دستاشون بالا باشه که دیگه سریع تصویر بدن. خب معلم، بله از اون روزی که بیحال بودم حالم بهتره. خدا رو شکر، ایشالله هیچ وقت بیحال نباشی. علی چرا تصویرت رفت؟ تصویرت چرا میپره علی جونم؟ یه بار دیگه. خب تا تصویر علی هست بچه‌ها بخونیم. آب. حالا شما 1 2 3. یه دونه آب. نه اول بردیا بخونیم بعد صداها رو میگیم، باشه؟ اول بخونیم. آب. یه دونه آب. حالا صداها رو بکشیم با هم. اول آب، دوم میشه آب. آفرین. کلمه بعدی رو بخونیم حالا. با. حالا صداهاشو بکشیم. اول ب، دوم آب میشه با. بچه میگه اول ب، دوم آ میاد میشه با. درسته؟ خب حالا دومین با، سوم ب، چهارم آ با، بازم میشه با. 2 تا با کنار هم میشه با. فهمیدین چرا میگیم سوم و چهارم؟ بچه ها چرا میگیم سوم و چهارم؟ چون بابا یک کلمه است. بابا یک کلمه است، پس سومین حرف و چهارمیش هم میشه با. خب مرسی. بریم آقای گفته بودم کی؟ ایلیا و سامین. بچه ها لطفاً دستاتون رو بردارین بعد اینکه تصویر میدم بهتون. مرسی. بعد آقای ایلیا و سامین روزبه و امیر محمد دستشون بالا باشه. علی دستتو بردار. روزبه و امیر محمد دستشون بالا باشه. خب پسرای باهوشم، خوبین؟ بخونیم بچه ها. آب. آفرین، باریکلا. حالا بچه ها صداهاشو میخوایم بکشیم. اول آ، دوم ب، میشه چی؟ آب. با آب. آفرین. چرا بچه ها میگیم اول آ دوم ب؟ چون اول صدای آ رو میشنویم میخوایم بگیم آب. اول صدای آ میاد دیگه، برای همین میگیم اول آ دوم ب، آب. کلمه بعدی چیه؟ آب. کلمه بعدی نگاه کن. نه اول بخونیم ایلیا. با. بذار من درست با. بلند با. وایسا تصویر بیار. با. بخون. با. بلند. بابا. بابا. آفرین. ایلیا تخته رو نگاه میکنه دیگه. بچه دارید میخونید دیوار رو نگاه نکنید، این ور اون ور نگاه نکنید، اینا رو باید ببینید. وقتی اینا رو نگاه نمیکنید چجوری میخوایم بخونید؟ صدا باید نگاه کنید، شکلش و صداهاشو بخونید. شما داری میگی بابا ولی داری اون ور رو نگاه میکنی، این اصلا خوب نیستا. باید چشماتون روی کلمه ها باشه. بریم دوباره. با. با.
حالا صداهاشو میگین، با من بخونین. اول ب، دوم آ، با میشه چی؟ با. حالا سوم ب، چهارم آ، با میشه با. بریم. مرسی. تمرین و تمرین باشه. آقای روزبه مرسی. آقای اشلقی. بعد از آقای روزبه و آقای اشلقی آقای رادین و آرمان آماده باشن. دستاشون بالا باشه، تو لیست باشن. رادین و آرمان. خب بچه هر دوتون هستین؟ خب چشما اینجا باشه ها، من دارم میبینمتون. با هم میخونیم. آب. مثل آدم آهنی نخونیم. آب. آفرین. آب. باریکلا. بچه صداهای آب. 1 2 3. اول آب، دوم آب. یه بار دیگه. اول آب، دوم آب. آفرین روزبه. بریم بعدی. آفرین امیر محمد. بریم. بابا. حالا بخونیم. اول ب، دوم آبا میشه با. چهارم با میشه بابا. مرسی که خوب یاد گرفتین بچه ها. مرسی. داره خستگیم در میره. یواش یواش هی داری تکرار میشه. بچه ها خوب دارن یاد میگیرن. مرسی. آقای آرمان مرسی حاضره. مرسی آقای رادین که دستاتون رو به موقع بالا کردین. خب 2 نفر بعدی آقای نظری و واحدی دستاشون بالا باشه، آماده باشن. معلم. بله گلم. من قراره عمل کنم چشممو. عزیزم ایشالله که به سلامتی باشه. خوشگل من. خب رادین تصویرتو بیار پسر گلم سریعتر. خانواده محترم اگر امکان داره میتونید اینترنت منزل رو یکم قوی بکنید. رادین جان چی شد؟ منزل قوی کنی؟ رادین قشنگم یه بار دیگه بذار تصویر بهت بدم. رادین تصویر اوکی کن. تصویر نیومده. خب رادین یه بار چیز کنیم. بایستا یه بار برو بیرون دوباره بیا. خب بیاد به جاش آقای محمد طاها بیاد. محمد طاها شما بیا پسرم تا رادین بیاد بعدن. سلام. خب بچه ها بریم بخونیم بچه ها. آب. محمد ها اینجا رو نگاه کن. آب. آفرین. حالا صدای آب رو میخوایم این پایین بکشیم. بگیم اول آ، دوم ب. آب. بخونیم آب. آفرین. یه بار دیگه من صدای آرمان اصلا نمیشنوم. اول بخونیم
این چی بود بچه ها؟ بخونیم بلند بلند. دوم آ اول ب. نه صبر کن آرمان، اول اینو بخونیم. آب. بخونی؟ آب. آرمان بخون. آب. خب حالا صداهاش با من. اول آ، دوم ب میشه آب. خب بریم بعدی. آفرین. بابا. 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 با آ چی میشه؟ با میشه. با آ چی میشه؟ با میشه. خب حالا صداهاشو میخوایم بگیم. اول ب، دوم آبا، سوم ب، چهارم آبا میشه بابا. حالا شما بخونی بگیم. اول ب، دوم آبا، آفرین. سوم چهارم آبا میشه چی؟ بابا. بابا. آفرین. چیه پایین این زدن؟ خداحافظ محمد. خداحافظ. خب بریم. آقای رادین اومد. رادین دستتو بالا کن. اومدی؟ خب ببینیم رادین تصویر میتونه بده. رادین بیاد. دیگه کیو گفته بودم؟ صدرا. بچه‌هایی که تصویر دادن علامت دستو بردارن. بعد از اینا بچه‌ها نیکان و راستین بیان. بچه وقتی تصویرتون نمیاد بیرون برید دوباره بیاید. رادین خب مثل الان هر وقت تصویرتون نمی اومد برید بیرون دوباره بیاید. خب سلام. سلام قربونه. خب بچه‌ها آماده؟ ببینم کدوماتون بلند میخونید. آب. نه صدرا اول بخونید. آب. آفرین رادین. صدرا صداتو نشنیدم. آفرین. حالا صداها رو میخوایم بگیم بچه ها. بگیم. اول آب، دوم ب. آب. رادین اول آ، دوم چی؟ اول دوم اینها دارم نشون میدم. آفرین. دوباره صدر رو هم بخونیم. 1 2 3. اول آ، دوم ب. آب. آفرین. بریم بعدی. بابا. اول ب، صدر رو اول بخون بعد صدا کشید. بابا. آفرین. حالا رادین 1 2 3 بگم با هم. 1 2 3. اول ب، دوم بابا. بچه‌ها چرا هماهنگ نیستین؟ یه دقیقه بذار صدرا رو ببرم. یه دقیقه وایسا. خیلی ناهماهنگی شما دوتا. رادین با من بخون. این چی بود؟ نه بکنم بابا. خب با آ چی میشه؟ با میشه. با آ میشه با. درسته؟ بابا. بله. خب حالا صداهاشو بگو. صداش اول این چیه؟ ب. فکر کنم اول ب، دوم اول دوم بابا، دوم آ. دوم آ. ببین اول ب،
دوم آ میشه با. حالا دوباره سوم ب، چهارم آ دوباره میشه با که 2 تا با پشت سر هم میشه با. الان صدای آبو بگو. اول آ، دوم ب، دوم ق، میشه چی؟ د یا ب؟ د. رادی منو نگاه. بله. ب لباتو بذار رو هم. ب خب حالا ببینیم. اول آ، دوم ب میشه آب. خب حالا یکی اول ب، دوم آ، ب با آ میشه میشن با. میشن چی؟ با دیگه. با. آره. حالا سوم ب، دوم چهارم آ میشه با دوباره. با. یاد گرفتی؟ بله. بازم تمرین کن خیلی. صدرا بیا دوباره. صدرا بیاد با نیکان. رادین من دوباره با راستین یوسفی به تصویر میدم، قشنگ نگاه کن یاد بگیری. صدرا آقای واحدی دوباره بیا. خب بذار خودم به تصویر بدم، دیدمت. سلام نیکان جونم. آقای رادین و راستین باشن دوباره تصویر باید بگیرم. خب اومدی صدرا؟ بریم بچه ها. آب. آفرین. حالا بچه ها صداهاشو میخوایم بکشیم ببینیم چی داره با هم دیگه. اول من بعد شما. اول آ، دوم ب، آب. حالا شما 1 2 3. اول ب، دوم آ. چی شد؟ اول ب، دوم آ. یه دقیقه صبر کن. اول آ، دوم. اول چی؟ اول آ، دوم ب میشه آب. درسته؟ خب حالا کلمه بعدی بخونیم. با بگید. آفرین. حالا صداها. اول ب، دوم آ، سوم ب، چهارم آ میشه بابا. خب خوبه. حالا یه بار دیگه من بخونم. نیکان بخش صداها رو میگیم. خب چون که صدا چرا دوباره میپیچه؟ چون که میخوایم صداها رو بکشیم با بخش کردن راحت تر میتونیم پیدا کنیم. بخش اول خونی خودت. بخش اول با. خب میگیم اول ب، دوم آ با. میشه بچه ها چی؟ با. ب با آ میشه با. خب این رفت کنار. بخش اول رفت. حالا بخش دوم مگه نمیگیم با 2 بخش دیگه. خب حالا بخش دوم سوم ب، دوم سوم ب، چهارم آ با هم دیگه میشن با. یه بار دیگه بچه بخونیم. این چی بود؟ آب. اینو بخونیم. بابا. بابا. حالا صدای آبو بگید. اول چی میاد؟ اول ب.
اول آ، دوم ب، میشه آب. آفرین. حالا بعدی صداشو بگی. اول ب، دوم آ، سوم ب، چهارم سب کن. نه سب کن. یه بخش که میگی راست. یه دقیقه نیکان، من تصویر شما رو میگیرم چون همه رو داری پشت هم میگی. یه بار گوش بده نیکان، گوش بده. خب صدرا با هم بخونی. این چه کلمه‌ایه؟ بابا. خب حالا صداهاشو بکشیم نیکان ببینه قشنگ. اول ب، دوم آ. یه بخش تموم شد. حالا سوم ب، چهارم آ با. چرا دوتا باه؟ چون کلمه باباه دیگه. بابا دوتا با داره. درست شد؟ خب یه بار حالا خودت بخون من ببینم متوجه شدی؟ اول ب، دوم آ با. آفرین. سوم ب، چهارم آ بابا. میشه بابا. آفرین یاد گرفتی. مرسی. خب نیکان بیا. خانم صداتون نمیاد. الان خوبه. اینو بخونی. آب. آفرین. حالا صداشو بگیم نیکان جون. اول آ، دوم ب، میشه آب. آفرین. حالا بعدی بابا. بگو. بابا. ب با آ میشه با. ب با آ میشه با هم دوست شدن رو بال پروانه. یادته؟ بله. خب دو تا با داریم. بابا چند بخشه؟ دو بخش. با. حالا میخوایم صداهاشو بکشیم بدونیم بابا با چی درست شده. با چه صداهایی درست شده؟ میگیم. بگو. اول ب، دوم آ با. بخش اول. گوش بده. بخش اول. اینو اشتباه میکردی ها. ببین. اول ب، دوم آ با. میشه با. با. خب حالا سوم ب، چهارم دیگه آ میشه بابا. با هم میشه بابا. آفرین. پس این سوم و چهارمه. دوباره دوم نگیم چون بخشن دیگه. بله. مرسی. مال یک کلمن، برای همین باید 3 و 4 بگیم بهشون. بریم راستین. رادینم بیاد گفته بودم. راستین بخون عزیزم. اول آ، نه اول میخونیم راستین باشه. رادین شما فقط گوش بده الان باشه. هر وقت گفتم بخون باشه. رادین فقط گوش بده الان. راستین بخون. آب. حالا صدای آب ببینیم با چه صداهایی آب درست شده. بخونیم. اول آ، دوم ب، میشه آب. آفرین. کلمه بعدی بابا. آفرین. اول ب، دوم آ، میشه با. آفرین. سوم ب، چهارم آ، میشه با.
با هم میشه بابا. بابا. آخش. مرسی راستین. مرسی. خواهش میکنم. خب حالا رادین بخون. این چی بود؟ آب. اینم هست دیگه. آی خالی نه. آب. آفرین. حالا صداهاشو بخون برام. اول صداش اول چیه اینها؟ این چیه؟ دیگه. اول دوم فکر کنم امروز درسشو یاد گرفتیم. فکر کنم دیگه. مگه نمیگیم آب. اول دوم میشه آب. حالا بعدی بابا. اول بگو. نه بگو اول دوم میشه میشه با. خب حالا سوم چهارم میشه با. با هم میشه بابا. با هم میشه بابا. مرسی. خب بچه ها یه دقیقه کتاب نگارشاتون رو بیارید. کتاب درختی ها رو بهتون بگم چه صفحه رو بیارید. صفحه 28. آوردین؟ بچه ها اون قسمت بالا که به غیر از آخر، یه دقیقه تصویر بدم به یه نفر برام بخونه. باراد بله. خب باراد جان از اون بالا برام بخون نشانه ها رو. چه صداهایی میبینی؟ به غیر از آخر. بعدی به آخر. خب بعدی چیه؟ بابا. آفرین. بچه ها یه بار با هم همه بخونیم. به غیر از آخر. به آخر. نه رادین باراد صبر کن با هم بعد من تکرار کنیم. به غیر از آخر. به غیر از آخر. به آخر. به آخر. با آب. بابا. روحام رفیقی چرا تصویر نمیدی؟ بابا. سلام. داریم چی رو میخونیم آرمان؟ بابا. آفرین باریکلا. تکرار میکردی با من؟
بله. خب بریم تصویرک های پایین. بچه اینا رو بعداً بنویسین، برام بفرستین عکسشو. خب الان این یکی ها که با هم دیگه میخوایم حل کنیم مهمتره. تصویر پایین تصویر چیه؟ اول آب. آب. کیان سهامی باید چی بنویسیم اینجا؟ به غیر از آخر یا به آخر؟ امیر حسین چرا رفت؟ خب بیا آمدم. کجا بودی؟ هیچ. دوست گریه کرده تو صورتش بشون. چرا؟ نوبت من نمیشه. آخه آها تو تصویرت مشکل داشت، قرار بود بهت تصویر بدم؟ بله. الان به تصویر میدم، گریه نداره که. بیا نبینم گریه کنی ها، خیلی ناراحت میشم. بیا انقدر شلوغ پلوغ شد و بچه ها داشتن میخوندن من یادم رفت کیان. بیا عزیزم. باشه. الان بخون ببینم اینو. اول آب. نه اول بخونش، بگو چیه این؟ آب. آب. آفرین. حالا صداشو بهم بگو. اول آب. دوم به میشه آب. آفرین. بعدی چیه؟ بابا. بابا. آفرین. حالا بگو صداهاش چیه عزیزم؟ دوم. چرا دوم؟ از اول شروع کنیم. اول به. اول به. دوم آ با. میشه با. آفرین. میشه با. سوم به. سوم به. چهارم آبا. چه بابا. میشه بابا. آفرین خوب یاد گرفتی. بچه ها میدونین چرا من وقتی دستتون رو میارید متوجه نمیشم وقتی کار دارید؟ برای اینکه این علامت دستاتون رو وقتی میارید دیگه بر نمیدارید. من چند بار تو کلاس گفتم اون وقت متوجه نمیشم که کار داره. الان رادین هنوز علامت دستش هست، الان آقای رفیقی هنوز علامت دستش هست. خب اینا باعث میشه بچه‌ای که کار دارن من متوجه نشم. خب الان آقای سهامی بگی که برای کلمه آب که میخوایم بنویسیم اون آخر چی بنویسیم؟ آب. آب. خب چی بنویسیم؟ به آخر. آفرین. به آخر بنویسیم کنار آب. آفرین. مرسی. کلمه بعدی چیه؟ تاب. تاب. خب بنیامین بیا. تاب. آخرش باید چی بنویسیم؟ تاب. از دست این اینترنت امروز چقدر اذیت کرد اینترنت. یه کوچولو خانم دادرس کارم مونده. خب آقا بردیا بیا. بچه ها تصویر کتاب میدونید چیه دیگه، من اینو میبندم که بتونم به 2 نفر تصویر بدم. حسام تو هم بیا. خب لطفا دوربین رو کتابا. بعد از آب چیه بچه ها؟ تاب. خب چی باید بنویسیم بردیا جونم؟ آفرین. کدوم به؟ به
آخر. آفرین، به آخر میاد. تاب. بخونیدش. تاب. کتاب. کلمه بعدی چیه؟ خانم بگم من شما چرا دستکش دستته؟ حسام مگه داره برف میاد شاگردن الان با دستکش چجوری میخوای بنویسی حسام؟ من به بچه‌هایی که ببینم دارن کاراشونو به موقع انجام میدن امتیاز میدم ها. خب بریم. کتاب. آخرش باید چی بنویسیم؟ کتاب. آفرین، مرسی مرسی. خب بریم آقای جواهری رو بیاریم، بعد دیگه آقای پورصمدی رو بیاریم. تصویر خودم هم ببندیم. خب بچه ها میخوایم بریم سراغ همون صداهایی که اینجا من پای تخته کشیدم. نه اون بالا نه امیررضا، پایین دایره ها. حق نجات شما هم بیا. خب بچه ها گفتیم کلمه آب میخوایم دونه دونه صداهاشو بنویسیم از راست. چرا از راست؟ چون فارسی رو از راست میخونیم بچه ها. بنیامین دوربین رو کتاب. خب بخونیم بچه ها. اول آ. تو دایره اول باید چی بنویسیم؟ آ. بنویسیم اول آ. مداد رو درست بگی محمد مهدی. اول آ. ب. تو دایره دوم چی میاد؟ ب. به آخر. محمد مهدی برعکس می از راست باید بیای چپ. به تو پاک کن یه بار دیگه بنویس. به تو پاک کن. درست نوشتم. نه به او اشتباه جهتش رو اشتباه نوشتی. پاک کن، من دیدم. پاک کن. از راست بکش برو چپ. لوحه اینا رو بچه ها من درس دادم، برای همین دیگه نوشتنش الان بهتون نگفتم، چون دیگه واقعا وقت نشد. از راست. آهان باریکلا. حالا بریم کلمه بابا. بریم بابا. آماده؟ آماده. ننویسید بگم. بیا متین، کیان سیمین پور و فیزی. آخرشه. چیه؟ خب نه درست نوشتی. میخوام یه چیزو بهت بگم. وایسا. خب آقای فیزی اومد، آقای سیمین پور، آقای دیپدلی تصویراتون رو بیارید روی کتاب. مرسی. من نمیتونم انجامش بدم. چرا؟ بکشم؟ دونه صبر کن متین با هم. باستا کیان چی شده؟ من نمیتونم. خب الان پای تخته این همه گفتیم، چرا نمیتونی؟ اینو بعد تو کلاس انجام میدادیم اصلا. الان توی پای تخته این همه گفتیم اول ب دوم آ. الان میفرستیم آره عزیزم، آره خیلی خوب. موبایل مامانم بفرست اصل انجامش بدم با مامان باید بره تو آپارات فیلمو ببینه. باشه؟ خب بچه ها بریم. پس به جای آقای سیمین پور نیکان بیا شما. خب بریم بچه ها. آماده؟
بابا رو میخوایم صداهاشو بنویسیم. آماده؟ با هم بخونیم. اول دوم اول به نه توی دایره این آره تو دایره دوم غیر اول تو دایره دوم متین آ اول آ غیر اول آره کدوم میکشم آ غیر اول کدوم میکشم غیر از اول متین چه شکلی بود؟ بالا به پایین. آفرین. حالا دوباره سوم به به غیر از آخر داریم بابا رو می نویسیم. این چی میگه خانم؟ داریم بابا رو می نویسیم متین. به غیر از آخر اومده. اصلا به آخر مگه اومده تو کلمه بابا؟ از این به روز به آفرین. سامین آفرین. متین یه دقیقه به من گوش بده. متین گفتیم کلمه بابا خب به غیر از آخر داره، به آخر اصلا نداره دیگه. لازم نیست سوال کنی بگی مامان کدوم کدوم به. کلمه بابا رو نگاه کن تو کتاب. نگاه کن تو کتابت نگاه کن. خب کلمه بابا اول داره اصلا؟ بابا خط نداره. همون پایین بابا اول داره؟ نداره. درسته؟ پس میخوایم بنویسیم نه همون دایره یا رو دارم میگم. بابا غیر از اول داره چون اولش اصلا نداره. خب حالا میریم چهارمی چیه؟ دوباره ما تصویرمون قطع شد محمدی. خب غیر از اول میشه با باریکلا میشه بابا. مرسی. خب پسرای گلم خسته نباشین، مامانای عزیز خسته نباشین. اصلا بابت اینکه ممکنه